امام صادق علیه السلام فرمودند هر که از یاران ما که یکی از برادران دینیش در کاری از او کمک و یاری بخواهد ولی او تا آنجا که میتواند در آن کوشش نکند، به خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم و مؤمنین خیانت کرده است. ابوبصیر رحمت الله علیه میگوید عرض کردم مقصود شما از مؤمنین چه کسانی اند؟ فرمودند از زمان امیرالمؤمنین علیه السلام تا آخر آنان. کتاب شریف اصول کافی، کتاب الایمان و الکفر، ترجمه مصطفوی، جلد 4 صفحه 67. حالا من چند تا سوال از بیننده ها میخواستم بپرسم که آیا شما آقای اللهیاری رو جزء این حدیث به حساب میارین؟ این حدیث شریف که میگه که یک مؤمنی یعنی یک برادر دینی از ما کمک خواست، ما باید تمام هم و غممون رو به کار ببریم، تمام کوششمون رو بکنیم. آیا شما بینندگان محترم آقای اللهیاری جزء این حدیث محسوب میشه؟ مطمئنا آره. آیا از ما درخواست کمک کرد؟ مطمئنا بله. آیا ما تمام هم و غممون رو به کار بردیم؟ مطمئنا نه. یعنی بنده که اینجا نشستم آیا یک وعده غذای خودم رو فرض کن کنار گذاشتم پولش رو به آقای اللهیاری کمک کنم، یک دست لباس رو گذاشتم ازش؟ مطمئنا نه. حالا شما خودتون فکر کنید این حدیث شریف هم از کتاب کافی شریفه. یک لحظه فکر کنین که آیا ما داریم کمک میکنیم به آقای اللهیاری؟ یعنی اون قدری که باید به یک برادر دینی، یک برادر عادی دینی حسابش کنید. نمیگم حالا معلم ما هست به کنار، معلم این همه چیزا به ما یاد داد، این همه شیعه رو سربلند کرد و این همه مخالفین رو، این همه فرق مختلف رو داره شیعه میکنه، اینا به کنار. یک برادر دینی حساب کنین بهش به اندازه‌ای که در توانتون هست. ما $1 بذاریم کنار، در یک سال میشه $12، یعنی 1,200,000. بهش کمک کنین. میتونین دیگه، کسی که گوشی لمسی داره میتونه. من از خواهشم از بیننده ها اینه انشالله که این کار رو انجام بدن. خدا خیر کنه وقت شما رو برادر. خیلی متشکر سرور عزیز، دستان درد نکنم. ممنون، متشکر، عافیت باشین. متشکر دوستان عزیز. کسانی که میخوان بدون نوبت زود بیاین از طریق زوم بیان، زود نوبتشان میرسه. حاجی محترم از لندن از واتساپ بفرمایید. سلام علیکم. از برادر خود تشکر میکنم. انشالله دوستان عزیز به وصیتشان عمل کنن، به این شبکه کمک کنن تا این شبکه انشالله بیشتر و بهتر و خوبتر بتواند به شما خدمت بکند. اگر وضع مالی ما خوب بود، ما برنامه‌های بسیار خوبتر و بهتر و با پرسنل 4-5 نفر اگه اینجا ما میتونستیم استخدام بکنیم که هم یار ما باشن، هم کار ما باشن، ما میتونیم بسیار برنامه‌های خوبی به خدمت شما تقدیم بکنیم.